دوستان چطورید؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به دومین قسمت از سفر اصفهانمون. توی قسمت قبلی رفتیم کاخ چهلستون و 33 پل رو دیدیم. امروز میخوایم بریم میدون نقش جهان رو ببینیم یا میدون امام، ولی قبلش بریم یه صبحونه بخوریم. صبحونه هتل رو بهتون نشون بدم، بعدش بریم میدون نقش جهان. امروز اگه بشه قرار بریم بریونی معروف اصفهان رو بخوریم و خانه ملاباشی رو با هم ببینیم. خب اومدیم واسه صبحونه اقامتگاه. نسبتا صبحونه خوبی، کافی و اینا هم همه چی داره. مثلا من که بدون کافی میمیرم. نونم گرمه، چایی. صبحونه واقعا توی همچین جای قشنگی واقعا میچسبه. خب اومدیم توی میدون نقش جهان. میدون نقش جهان ورودی اصلیش سردر قیصریه است. روبروش میشه مسجد امام یا مسجد جامع عباسی، سمت راست عمارت عالی قاپوه و سمت چپ هم مسجد شیخ لطف‌الله است. اول قبل از اینکه بخوایم بریم اینا رو ببینیم یه گشتی توی خود میدون بزنیم. خیلی کاشی موتوریا رو نمیذاشتن بیان داخل. یه گشتی توی میدون بزنیم، توضیحات میدون رو بهتون بدم که چرا اینجا ساخته شده، کی ساخته شده، کاربریش چی بوده. بعد از اون هم بریم از مسجد شیخ لطف‌الله شروع کنیم، این قسمت ها رو بهتون نشون بدم. میدون نقش جهان یادگاری از حکومت شاه عباس صفوی و رونق اصفهان به عنوان پایتخت در اون زمانه. داستان ساخت میدون نقش جهان هم از این قراره که وقتی شاه عباس اصفهان رو به عنوان پایتخت انتخاب کرد، تصمیمی برای ساخت میدون نقش جهان نداشت و برای بنای عمارت حکومتی خودش دست روی عمارت‌های میدون کهنه، میدون قیام فعلی گذاشت. میدون کهنه در اون زمان میدون اصلی شهر بود. شاه عباس از یکی از شاهزاده‌های خانواده قدیم خواست تا عمارتش رو در اونجا به اون بده، اما شاهزاده نپذیرفت. شاه عباس هم به جبران و انتقام رد کردن این درخواست تصمیم گرفت میدون نو رو بسازه و تجار و کسبا رو از اون منطقه ببره تا اون منطقه متروکه بشه و این کار رو هم کرد. بعد از اون شاه عباس دستور ساخت مسجد شیخ لطف‌الله، مسجد جامع عباسی رو هم داد و 5 سال بعد هم اصفهان رو رسما پایتخت اعلام کرد و دارالحکومتش رو به اونجا منتقل کرد. مسجد شیخ لطف‌الله اولین عنصر از میدون نقش جهان بود که ساخته شد. هدف اصلی شاه عباس از ساخت این مسجد به وجود آوردن یک مرکز برای تدریس علوم شیعی و اقامه نماز به امامت شیخ لطف‌الله آمدی بود که از لبنان به ایران اومده بود. البته احتمالاتی هم وجود داره که میگه اینجا قرار بوده عبادتگاه شاه و خانواده‌اش باشه. مسجد شیخ لطف‌الله از چند نظر با بقیه مسجدها تفاوت داره. اولین و مهمترین تفاوت هم نداشتن رکن اصلی تمامی مساجد یعنی مناره است. مناره نمادی برای فراخوانی مردم برای برپایی نماز جماعت هست که اینجا احتمالاً به دلیل عبادتگاه شخصی شاه بودن فاقد این رکنه. تفاوت دوم هم در رنگ گنبد است که برخلاف اکثر مساجد اصفهان که فیروزه‌ای رنگند، اینجا به رنگ نخودی خودنمایی میکنه. این رنگ نماد زمین و خاکه که احتمالاً به حکایت آفرینش انسان اشاره داره. تفاوت سوم هم نداشتن صحن و حیاط هست که این موضوع باعث شده مسجد در یک فضای محصور قرار بگیره.
روی کتیبه سردر این مسجد اومده که شاه عباس این مسجد رو از مال خالص خودش بنا کرده و ثواب اون رو به روح جد خودش شاه طهماسب اهدا کرده. ولی عمر خود شاه عباس برای تکمیل این بنا کافی نبوده و جانشینان بعدی او این بنا رو تکمیل می‌کنند. معماری این مسجد به صورتی طراحی شده که وقتی کسی وارد این مسجد میشه متوجه تفاوت زاویه درب ورودی و قبله نمیشه و یک راست به روبروی محراب میرسه. این مسجد دارای 2 شبستان عظیم در ضلع‌های شرقی و غربی هست که یکی بزرگ و ساده و دیگری کوچیک و دارای تزئینات کاشی‌های خشت 7 رنگ. مناره‌های سردر ورودی هر کدوم 40 متر و مناره‌های داخلی مسجد 48 متر ارتفاع دارند. این در حالیه که ارتفاع گنبد عظیم مسجد چیزی حدود 52 متره. اول میذارن در حال پخت. وسط فیلم گرفتن های نقشه‌گر یه نقشه اونقدر بزرگ بود دیگه وقت نشد همشو بگیریم، امتحان شد اومدیم یه برونی بزنیم. این گوشت جیگر سفیده، نمنون است و چربی. آبگوشت هم داشتیم هنوز برامون نیاوردن، بخوریم ببینیم چطوره. خب غذا به شدت فوق‌العاده بود، از اون غذاها چربا که قشنگ یه روز سیر نگه می‌داره بود. منم عاشق غذای چرب واقعا دوست داشتم، گفتم بهتون معرفی کنم. اسمش بریونی بیشه بود. اینجا هم بوستان سعدیه. قیمت هر کدوم از بریونی‌ها 90 تومن و آبگوشت 10 تومن. خوب بود، حجم غذا مناسب، خوشمزگی فوق‌العاده و می‌صرفید به اندازه 90 تومن واقعا.
یه سری به بازار و مغازای اینجا بزنیم ببینیم چی دارن، چه شکلی هن، صنایع دستیشون چیه، واسهتون ویدیو بگیرم ببینید، لذت ببرید. قلمزنیای کار استادکارای اینجا بسیار زیبا و البته قیمتشون بالاست. قیمت ها رو روشون زده. مثلا این کوزه ای که اینجاست 16 میلیون و نیم، البته قدمت هم داره فکر کنم که اینقدر قیمتش بالاست.